روزتون خوش دوستان گلم. خوش اومدید به کانال من مریدات انبافتنی. امروز قراره با هم این هدبند بسیار زیبا رو ببافیم. بریم با هم بی معطلی آموزشش رو ببینیم. خب من دارم از ترنگ کانوا استفاده میکنم. قلابم قلاب شماره 3 هستش. در ابتدای کار با رنگ زرد میایم قسمت وسط رو میبافیم. میام یک حلقه جادویی به این شکل یه تک زنجیره میزنم. داخل این حلقه جادویی رو ما باید با 12 تا پایه کوتاه پر کنیم. 2 3 4 5 6 تا 12 تا. خب من 12 تا پایه کوتاه رو بافتم. نخم رو هم از پشت کشیدم به این شکل. حالا میام به اولین پایه به این شکل میگیرم و با رنگ زمینم که رنگ سفید هست کار رو شروع میکنم. خب ببینید من تا این قسمت 12 تا پایه رو بافتم. حالا برای اتصال میخوام نخ سفید رو، این الان اولین پایم هست، میخوام اتصال رو بدم. به این شکل اتصال میدم. بعد از زدن گره سفید به این شکل میارم وارد میکنم و اینجا نخم رو کیپ میکنم. حالا اینجا این ستا رو با هم میگیرم. بعد نخ زردم رو کات میکنم. 1 2 3 تا زنجیره برای گلبرگم. 2 دور نخ روی قلاب. میام روی پایه بعدی به این شکل میگیرم و میبافم. 3 بار داخل این یک دونه پایه کوتاه باید به این شکل پایه دوبل ببافم. به این حالت. حالا 3 تا زنجیره میزنم. میام داخل پایه بعدی و یک پایه کوتاه میزنم. به این حالت. دوباره 1 2 3 تا زنجیره میام داخل پایه بعدی به این حالت میگیرم. 2 دور، باید 2 دور نخ باشه، پایه دوبله و به این حالت میبافم. دوباره 2 دور میبافم. 2 دور به این شکل توی یه پایه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. میام داخل پایه بعدی به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. 2 دور نخ. میام داخل پایه بعدی و به همین ترتیب بافتم رو انجام میدم. 6 تا از این پره ها در انتهای کار باید داشته باشیم. خب ببینید به انتهای کار رسیدم. میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم. میام به این قسمت اول یک پایه کوتاه میزنم و یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم. به این شکل اولین گل ما تشکیل شد. خب ببینید برای اتصال برگا به همدیگه 5 تا از اینو که کامل بافتیم. حالا 5 تا رو ما میبافیم. این 3 تا زنجیره آخر روی این 5 تا رو نمیبافیم. میام از این اولین پایه به این شکل میگیرم، پایه دوبلم و به این حالت خارج میکنم. حالا میام 3 تا زنجیرم رو میزنم. میام روی پایه کوتاه، روی پایه بعدی یک پایه کوتاه باید ببافم. دوباره میام 1 2 3 تا زنجیره میزنم. حالا میام از این سومین زنجیره به این شکل میگیرم. این رو هم به همین حالت و میکشم بیرون. حالا میام 2 دور نخ روی قلاب
میام این قسمت و به این ترتیب اینا به هم وصل میشن. و حالا دوباره ادامه کار، دوباره 2 دور میام همینجا، دوباره 2 دور همین قسمت و دوباره 3 تا زنجیره میام به این قسمت، یک پایه کوتاه، تک زنجیره و نخم کات میشه و به این ترتیب این به این شکل بافته شد. به همین ترتیب هر چند تا که خواستیم ردیفی به همین ترتیب کنار هم قرارشون میدیم. خب ببینید شما به نسبت اون دور سر اون شخصی که میخواید روی سرش گل قرار بگیره به همون اندازه گل رو میبافید، فقط حواستون باشه گلبرگ‌ها توی یه ردیف باشن، یعنی یهو از اینجا به اینجا اتصال رو ایجاد نکنید. از هر جایی که اتصال رو زدید بقیه هم به همین شکل که توی یه ردیف قرار بگیره. حالا میخوایم برگاشو ببافیم. میام یه گره میزنم، 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6. اولی زنجیره رو کاری ندارم، میام داخل پایه بعدی یک پایه کوتاه، بعدی میام یک پایه متوسط، بعدی میام 2 تا پایه بلند داخل یک پایه میبافم، در واقع افزایش. حالا قرینه این قسمت میام اول یک پایه متوسط یا ساده و بعد یک پایه کوتاه. این یه طرف برگ. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم، کارو برمیگردونم، میام روی اولی یک پایه کوتاه، روی پایه بعدی یک پایه متوسط، روی پایه بعدی 2 تا پایه بلند، 1 و 2، روی پایه بعدی یک پایه ساده یا همون متوسط، روی بعدی یک پایه کوتاه. میام روی این قسمت تک زنجیره یک اتصال میدم، یه تک زنجیره میزنم، یه مقدار نخم رو میکشم برای دوخت روی گلمون. به این ترتیب من حالا چند تا بافت گل رو برگش رو انجام میدم و بعد اتصالش رو بهتون نشون میدم. خب ببینید دوستان، من به این شکل برگ ها رو اتصال دادم. حالا اتصال این قسمت برگ رو بهتون میگم. ببینید من الان یه برگ بافتم، انتهای کار نخ رو یه مقداری بیشتر برداشتم تا بتونم این قسمت رو بدوزم. ببینید من الان اینو باید برعکس بکنم و بذارم اینجا و بدوزم، یعنی 3 پایه. منتها من الان اینجا رو بدوزم باید نخم رو کات کنم بیام این قسمت، یا نخ رو از این حال به این شکل رد بکنم بیام اینجا رو ببافم اما بدوزم. حالا من میام این کار رو میکنم. ببینید الان این انتهای کاره، این 1 گندمی، این 2 گندمی و این هم 3 گندمی. پس میام حالا به این شکل میذارم و از این قسمت گلبرگ حالا به هر ترتیبی که فکر میکنید میگیرم و این قسمت رو میدوزم. دوباره میام اینجا به این حالت میگیرم و به این قسمت میدوزم. دوباره میام اینجا به این شکل میگیرم و بعد میدوزم.
دوباره این قسمت، میام اینجا، یه مقداری دوختتون رو سفت نکنید که گلبرگتون از اون سمت جمع نشه. دوباره میام اینجا، این قسمت و بعد میام این قسمت. حالا میام از داخل ردش میکنم، یه چند بار رد میکنم، محکمش میکنم و به این شکل این قسمت برگ هم بافتم. حالا میخوام بند این قسمت رو ببافم. ببینید بعد از اینکه برگتون رو بافتید این قسمت رو کورش نمی کنی. میام شروع میکنم به زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 6 به اون اندازه‌ای که میخواید برای دور سر، حالا گره بزنید یا پاپیون بزنید، به هر شکلی که فکر میکنید. من برای این اندازه 45 تا زنجیره میزنم. پس 45 تا زنجیره میزنم، برمیگردم. خب من 45 تا زنجیرم رو به این شکل زدم. حالا میام اولین زنجیره رو رها میکنم، میام داخل زنجیره بعدی و شروع میکنم به بست زدن. پس میرم زنجیره بعدی، روی تک تک من به همین شکل زنجیره میزنم به این حالت. به این شکل. پس تا انتها میبافم، باز دوختش رو بهتون نشون میدم. خب ببینید من به این شکل بافت رو انجام دادم. حالا میخوام اتصالش رو بهتون بگم. این رو برمیگردونم از پشت و این هم که پشت کارم هست. بچه ها نخ‌ها رو آخر کار همیشه مخفی بکنید. ممکنه یه جای کارتون ایراد داشته باشه. ببینید من با وجود این که دارم تدریسش رو میکنم و دارم این رو میبافم، ببینید منم تمام نخ‌ها رو نگه داشتم که اگه جایی دوخت و دوزم اشکال داره، جایی وصلش اتصالش بد هستش، بتونم دوباره اون ناحیه رو بشکافم و درستش بکنم. در این صورت در انتهای کار تمام اینا رو من پشت کار پنهان میکنم. خب حالا با استفاده از یک نخ سوزن ببینید کار رو میذارم اینجا، دقیقاً به اندازه‌ای که این سمت بند رو گذاشتم اینجا رو هم به همین شکل میام. حالا دوباره از این قسمت میگیرم، جهت محکم کاری یه مقداری سر نخ رو میذارم که دوباره بتونم پنهان کنم. دوباره یه دور دیگه این نخ رو میگیرم و حالا میام از اینجا به این شکل میدوزم و حالا برمیگردم میام این سمت. به این ترتیب این قسمت رو هم میبافم و کار تموم میشه. حالا نخ رو پشت کار پنهان میکنم و آماده شدهش رو بهتون نشون میدم.